تصور کنید که با کمترین تجهیزات و داشتن حتی یک استودیو واقعی دارین برای یوتیوب و کانالتون ویدیو ضبط میکنید، اما بک‌گراند ویدیوتون انقدر حرفه‌ایه که همه فکر میکنم یه تیم خفنی پشت این ویدیو قرار گرفته و تونسته این ویدیو و بک‌گراند واقعی و خفن رو براتون طراحی بکنه. ولی اینطور نیست. تو این ویدیو میخوام بهتون بگم چطوری با یه نرم افزار ساده و یک گوشی موبایل یه بک‌گراند حرفه‌ای برای ویدیوهاتون بسازید بدون حتی اینکه تجهیزاتی مثل پرده سبز داشته باشید. باور نمی‌کنید. تا ادامه این ویدیو با من همراه باشید تا بهتون بگم که این داستان چجوری اتفاق میفته. چند ماه پیش یه یوتیوبر مبتدی تصمیم گرفت تغییر ایجاد بکنه. نه بودجه داشت، نه فضای خاص، اما چیزی که داشت خلاقیت بود. با یه سرچ ساده توی کپکات، فیلمورا و چند تا ابزار هوش مصنوعی یاد گرفت بک‌گراند ویدیوهاش رو متحول بکنه. حالا هر ویدیوش حس یک تولید حرفه‌ای رو به مخاطبینش منتقل میکنه. برای این کار چند تا مرحله پیش رو داریم. اولین مرحلهش اینه که باید بک‌گراند خودمون رو طراحی بکنیم. مشکلی نداره اگه به نرم افزارهای طراحی مثل فتوشاپ تسلطی ندارید، به راحتی با ابزارهای هوش مصنوعی میتونید بک‌گراند ویدیوهاتون رو طراحی بکنید و چند تا نرم افزاری که بهتون معرفی میکنم میتونن بک‌گراند رو پس زمینه ویدیوهاتون قرار بده. برای طراحی بک‌گراندمون نیاز داریم به این که یه پرامپت رو به اون هوش مصنوعی یا دستور قابل فهم انسانی رو به اون هوش مصنوعی بدیم که یه خروجی قابل قبول رو بهمون بده. برای این کار وارد چت جی پی تی میشیم. اگه نمیدونی چطوری از چت جی پی تی استفاده بکنین، یه ویدیو قبلا درست کردم توی کانال قرار دادم، روش استفاده از چت جی پی تی و دیپسیک، برادر ناتنی چینی چت جی پی تی، میتونید از اون ویدیو هم بهره ببینید و اطلاعاتتون رو کاملتر بکنید. حالا بریم وارد چت جی پی تی بشیم. وارد چت جی پی تی شدیم، chatgpt.com. اینجا باید لاگین بکنیم با ایمیلت یا جیمیلت. من با جیمیلم وارد میکنم، ساین اپ رو میزنم یا لاگین میکنم، فرقی نداره. ساین اپ رو میزنم، جیمیلم رو وارد شدم، قبلا باش وارد میشم. Continue with Google. اون اکانتی که میخواین وارد بشین رو انتخاب میکنین. الان من با اکانت جیمیلم وارد چت جی پی تی شدم و یک چت جدید رو با چت جی پی تی شروع میکنم. من با اکانت جدیدم وارد چت جی پی تی شدم و یک چت و گفتگوی جدید رو با این ابزار شروع میکنم. برای این کار میخوام بهش بگم که میخوام یه پرامپت یا دستور فارسی برای اینکه اون بک‌گراند من باید چه خصوصیتی داشته باشه رو برام تعریف بکنه چت جی پی تی، که اون رو به ابزار تولید عکسم بدم که اون خروجی رو بهم بده. اینجا براش می‌نویسم من یک پرامپت برای طراحی بک‌گراند ویدیویی که در مورد آموزش یوتیوبر شدن و تولید محتوا در یوتیوب هست و میخوام بهم بدی، حرفه‌ای و قابل فهم برای ابزارهای تبدیل متن به عکس به زبان انگلیسی. الان داره پرامپت رو بهم میده. پرامپت رو کپی میکنم و میام وارد سایت leonardo.ai یا app.leonardo.ai میشم. اینجا هم باز هم از جیمیل خودم استفاده میکنم برای اینکه لاگین کنم و بتونم از اون امکانات تبدیل متن به عکسش استفاده بکنم. من قبلا وارد شدم، برای اینکه دوباره وارد بشین من لاگوت میکنم، leonardo.ai get started رو میزنم. الان میگه با چی میخوای وارد لاگین بکنی و وارد سایت leonardo.ai بشی؟ اپل، اکانت اپل، اکانت گوگل، اکانت مایکروسافت یا با ایمیل. من اکانت گوگل رو میزنم و یکی از اکانت های جیمیلم وارد لئوناردو میشم که بتونم تبدیل متن به عکس رو ازش استفاده بکنم و اون بک‌گراند خودم رو طراحی بکنم و ازش بگیرم. ایمیل وسط یا از کنار، نوار کنار زیر AI Tools ایمیج رو میزنم. از قسمت type a prompt، پرامپتی رو که کپی کردم اینجا پیست میکنم.
از سمت راست میگه سایز عکست میخوای چجوری باشه، عمودی باشه، مربع باشه، افقی باشه، برای تاملیل باشه یا کاستوم یا سفارشی. از این بر میتونی انتخاب بکنی که سایزش واید باشه یا تال باشه. بعد دست خودت اینجا پیش‌فرض‌هایی از برای فیسبوک، اینستاگرام، توییتر، تیک تاک، دسکتاپ 16:9، موبایل 9:16، تیوی 2:1 و بقیه نسبت‌هایی که وجود داره. من برای تاملیل یا همون ویدیوهای بلند یوتیوب میخوام 16 رو انتخاب میکنم، میام قسمت بالا مدلش رو انتخاب میکنم، میگه بر اساس چه مدلی میخوای خروجیت به نسبت اون باشه. خروجی که میگه بهت عکسی باشه، این دوتا میتونی انتخاب کنی، گرافیک دیزاین، ایلاستریتیو، کانسپت آرت، عکسی شبیه این رو خواهد داد، سینماتیک کینو واقعی گرایانه است، انیمه شبیه انیمه ها بهت میده و بقیه مدل هایی که وجود داره. میتونی از همش استفاده کنی. خروجی که میخوای ببینید کدومش به نظر خودتون بهتره برای اون تاملیلتون، اون رو انتخاب بکنید و استفاده بکنید. من سینماتیک کینو رو استفاده میکنم یا استوک فوتوگرافی. این دوتا هر کدومش که انتخاب کنید فرقی نمیکنه. حالا من سینماتیک رو انتخاب میکنم، این رو میبندم، زدر رو میزنم، اینجا سینماتیک ظاهر شد. استایل سینماتیک، استایل های مختلفی برای سینماتیک هم وجود داره، فیلم، فود و بر اساس فیلترهای مختلفی میتونه اون خروجی شما رو بهتون بده. من مثلا همین مینیمالیست رو میزنم که مینیمال بده اون بک‌گراند رو، کنتراست رو مدیوم قرار میدم، بقیه جاها هم کاری ندارم. اگه خودتون داشتین میتونید از همشون استفاده کنید، دستکاری بکنید، خروجیتون ببینید چی هست. و این لئوناردو چیزی که وجود داره رایگان بهتون میده. هر بار که یه پرامپت بهش میدی یه مقدار از کوپنی که بهتون داده برای اون ساعت مشخص که 150 تا کوپن الان میتونه مصرف بکنه. مثلا برای این پرامپتی که من بهش دادم الان 14 تا مصرف میکنه. ممکنه پرامپت شما خیلی پیچیده باشه و کوپن بیشتری رو ازتون مصرف بکنه و این 150 تا هر روز براتون ریستارت میشه. اگه استفاده میکنیم میپره و 24 ساعت بعد دوباره 150 تا دیگه کوپن براتون برای تبدیل متن به دست بهتون میده. من جنریت رو میزنم، 16 رو از سمت چپ انتخاب کردم، مدیوم رو انتخاب کردم و کوالیتی، اون جاهایی که یه دونه الماس کنارش هست اون نسخه پولی لئوناردو هست. اگه دوست داشتی میتونید تهیه بکنی، از اون امکانات هم استفاده بکنی. حتی لئوناردو میتونه ویدیو هم براتون بسازه بر اساس اون پرامپتی بهش میدین، ولی پولی هست ویدیو و 200 تا کوپن میخواد و خودش 150 تا روزانه بهتون میده. من از سینماتیک مینیمالیست 16:9 من جنریت رو میزنم، داره عکس من رو تولید میکنه، هر بار 4 تا بهت میده که خودتون انتخاب بکنید که کدومش به سلیقه خودتون سازگار هست. این وسطی، این کناری. من به عنوان مثال میخوام این کدومش باشه بهتره، به نظرم این بهتره. من اینو کلیک میکنم روش، دکمه دانلود رو میزنم. الان عکس من رو دانلود کرد. حالا وقتشه چیکار بکنم؟ این عکس رو باید بک‌گراند صفحه خودم قرار بدم. برای اینکه این کار رو انجام بدم از 2 تا ابزار میتونیم استفاده بکنیم، کپ کات و فیلمورا. هر کدوم خواستید استفاده بکنید. آموزش‌هاش رو در کانال یوتیوبر لب براتون قرار دادم. نسخه کامل کپ کات جامعش رو، آموزشش رو قرار دادم. فیلمورا هم داریم، هم نسخه موبایلش رو قرار دادم، هم نسخه دسکتاپ رو براتون توی کانال یوتیوبر لب قرار دادم. براتون میتونید اونها رو هم ببینید. الان من از هر دوتاش بهتون میگم چجوری این اتفاق میفته و اون بک‌گراند تصویر من عوض میشه. وارد فیلمورا میشم، ویدیویی که میخوام رو انتخاب کنم و بک‌گراندش رو تغییر بدم. اینسرت کردم قسمت مدیا، ایمپورت مدیا. عکسم رو که وارد میکنم، عکسم رو وارد کردم. الان من عکس ویدیوم رو وارد تایملاین کردم، عکس رو هم باید وارد بکنم. ولی تنها تفاوتی الان که وجود داره اینه که من باید عکسم زیر ویدیوم قرار بگیره. برای این کار ویدیوم رو یه لایه بالاتر قرار میدم و عکس رو میکشم که زیر ویدیوم قرار بگیره. الان عکس من کوتاه‌تر مدتش از ویدیو من که 28-29 ثانیه است. من عکس رو این طرف رو انتخاب میکنم، با موس درگ میکنم، میکشم تا انتهای ویدیوم که 28 ثانیه هست. ویدیوم رو انتخاب میکنم، از قسمت سمت راست بالا AI Tools رو میزنم و اینجا میگه AI Portrait Cutout، یعنی اون پورتری عکست رو میخواد کاتوت بکنی یا بک‌گراندش رو حذف بکنی.
این رو فعال میکنم. نسخه ادوانس رو انتخاب میکنم کویک که سریعتر نتیجه رو بهم بده. الان بک‌گراند من رو حذف کرد. بک‌گراند من یه مقدار شارپ هست. اگه دیده باشید توی ویدیوها، بک‌گراند ویدیوها چه واقعی چه بک‌گراند های فیک یه مقدار بلاری و شطرنجی هست و اون ابهام رو داره و واقعیت گرایانده نشون میده. یعنی واقعیه اون بک‌گراند وقتی که بلاری باشه اون بک‌گراند ویدیوهاتون. برای این کار من میرم از قسمت افکتس های بالا قسمت بیسیک بلار رو میکشم روی تصویر بک‌گراندم و از قسمت سمت راست وقتی تصویر رو انتخاب کردم میرم قسمت سمت راست ایمیج، کالر و افکتس رو میاره. میگه بیسیک بلار چه اندازه باشه. من الان برالی هم این 50 کمترش میکنم. اوکی، الان تصویر من بلاری، بک‌گراند تصویر من بلاری شد. الان ممکنه بخواید تصویرتون ممکنه شما دارین از یک دوربینی که کیفیت پایینی داره استفاده میکنید برای اینکه بخواید این تصویر خودتون رو هم یه مقدار زیبایی و جلا بهش بدید میتونی از بک‌گراندهای خود فیلم رو هم استفاده بکنید. من تصویر ویدیو خودم رو انتخاب میکنم، از قسمت افکت ها بیوتیفای رو انتخاب میکنم، بیوتیفای رو میکشم روی ویدیو و دوباره میرم با انتخاب ویدیو با سمت راست ویدیو، آیدیو، کالر و بعد از کالر اسپید و افکت رو انتخاب میکنم. این بیوتیفای این تنظیمات اون این افکت بیوتیفای هست. تنظیمات این افکت بیوتیفای میتونی باش بازی بکنید چه خروجی بهتون میده. اسموس بیشتر پوست رو روتوش میکنه. یه مقدار نگاه بکنیم من کم و زیاد یه مقدار این اندازه به اندازه هست که خیلی مصنوعی نشه و وایتن سفید بودن روشنایی پوست رو زیاد و کم میکنه. میام پایینتر یه نکته جالب داره، اگه خیلی کلوزآپ هست ویدیوهاتون و میخواید دندوناتون سفیدتر دیده بشه وایتن تیس رو میزنید و تو اون قسمت هایی که دندونتون در قسمت ویدیو دیده بشه دندوناتون سفیدتر دیده میشه و نگاه بکنی الان اینجاها دندون خودش شناسایی میکنه با الگوریتم و موتوری که پشتش هست و به راحتی دندونات رو سفید میکنه و به این راحتی میتونی با فیلمورا این کار رو انجام بدید. میریم سراغ کپکات رو باز کردم، هم ویدیو رو وارد کردم هم عکس بک‌گراند رو میکشم زیر ویدیو. اول باید ویدیوم رو بالاتر قرار میدم. خب من الان بازم مثل فیلمورا اندازه عکسم کمتر هست، انتخابش میکنم میکشمش با موس تا به اندازه ویدیوم بشه و ویدیوم رو انتخاب کردم. از قسمت سمت راست بازم تنظیمات این ویدیو تو قسمت ویدیو بیسیک و ریموو بیجی یا ریموو بک‌گراند پس زمینه ویدیو برام ریموو میکنه. اوتو ریمووار رو که بزنم به راحتی افرادی که در ویدیو هستن رو شناسایی میکنه و بک‌گراند اونها رو حذف میکنه. من الان این تیک رو بردارم، تصویر ساده دیوار هست، بذارم این پروسسینگ باید 100 تا بشه تا به راحتی کل ویدیوتون بک‌گراندش حذف شده باشه. بازم اینجا میتونیم از اون افکت های بلار روی بک‌گراندمون استفاده بکنیم. میریم از سمت راست چپ بالا افکت رو انتخاب میکنیم، بلار رو سرچ میکنیم و بلار رو میکشم روی عکس پایین یا بک‌گراند خودم. بلار رو میتونم کم و زیاد بکنم، بازم با انتخاب اون افکت و از سمت راست بلار رو میتونم کم بکنم یا بیشتر بکنم. این اندازه کافی هست. بازم میتونید برای اینکه اون تصویر خودتون رو در کپکات هم یه زیبایی بهش بدید، اگه کیفیت ویدیویی که گرفتید پایین هست میتونید از افکت های خود کپکات هم استفاده بکنید. من بازم بیوتی رو سرچ میکنم ببینم چی داره کپکات. مثلا این کالرفول رو میتونم براش بیارم یا اینکه من چیزی ندیدم توی یک کپکات که بیوتی داشته باشه. اگه خودتون میدونید که کجاست توی کامنت ها برام بنویسید ببینم چجوریه بیوتیفای کردن عکس. البته یه جای دیگه هم هست، اینجا انتخاب کردم از قسمت سمت راست میرم تو قسمت بیسیک، میرم قسمت پایین تر ببینم اینجا چی داریم.
چیزایی که داره بیشتر پولی هست. اون جاهایی که نوشته پرو پولی هست. من به فرض اینجا بخوام انهانس ایمیج رو بزنم، خب انهانس رو که بزنم بارم اون بک‌گراند من رو برمیگردونه به حالت معمولی و داره کوالیتی عکس یا ویدیو من رو افزایش میده. یه مقدار زمان میبره. اینجا انتخابش میکنم، میتونم از قسمت خود تنظیمات این ویدیو استفاده بکنم برای اینکه بتونم اون کیفیتش رو بالاتر ببرم. من میام قسمت adjustment، از قسمت adjust میتونید کالر ویدیوتون رو تغییر بدین یا ساتوریشن یا میزان رنگ ویدیو رو افزایش میدین. قسمت پایین ترش اکسپوژر رو میتونین اکسپور رو کم و زیاد بکنین که روشنایی ویدیوتون رو بیشتر میکنه. کنتراست تفاوت بین رنگ ها رو زیاد و کم میکنه و هایلایت. این جزئیات رو کاملا توی ویدیویی که برای آموزش کپکات جامع 2 ساعته که براتون گذاشتم اینا همش هست که چجوری کار میکنه هر قسمت. نترسید، با همش استفاده بکنید. هر کدوم که استفاده کردید و دیدید مناسب نبود و خوشتون نیومد میتونید بلافاصله برگردونید به همون حالت دیفالت قبلیش قرار بدید. این کنار همه تنظیمات یه دونه دکمه ریست وجود داره. ریست رو بزنید تنظیمات رو برمیگردونه به حالت قبلی که وجود داشته در کپکات. در قسمت فیلمورا هم همین شکلی است. الان این شکلی میتونید بک‌گراند خیلی حرفه‌ای رو برای ویدیوهاتون قرار بدید و به راحتی اکسپورت میکنین و خروجی میگیرین از ویدیوهاتون. چه در قسمت فیلمورا میتونین اکسپورت بگیرین، چه در قسمت کپکات میتونین اکسپورت بگیرید و ویدیوهاتون رو حرفه‌ای بکنید، حتی اگر تجهیزاتی مثل پرده سبز ندارید. و از این طریق با یه سری ابزار که بهتون گفتم، چت جی پی تی، لئوناردو و بعد کپکات و فیلمورا، به راحتی تونید بک‌گراند ویدیوهاتون رو به یک بک‌گراند حرفه‌ای تبدیل بکنید و خیلی هم در سرد نشید که تجهیزاتی ندارید. این ابزارهایی که وجود داره به رایگان خیلی عالی میتونه کمکتون بکنه که به راحتی بک‌گراند ویدیوهاتون رو یه بک‌گراند حرفه‌ای قرار بدید. اگه این ویدیو رو تا آخر دیدید ازتون ممنونم و اینکه لایک بکنید اگه دوستش داشتید و این کانال رو سابسکرایب بکنید که ویدیوهای بقیه کانال یوتیوب لب رو و اینکه کانال یوتیوب لب رو سابسکرایب بکنید تا ویدیو بعدی کانال یوتیوب لب رو از دست ندید. تا ویدیو بعدی شاد و خلاق باشید.